دست بسته نماز خواندن پرسیدن برادران عزیز که روایت نشان میدم. چشم، کار من روایت نشان میدم. میگم یک حدیث نشان میده که دست باز نماز خوانده. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، پیغمبر خدا همیشه دست باز نماز میخوند. حالا این کتاب بخاری، کتاب کدام کتابه؟ کتاب صحیح بخاری. الله الله. ای خدا، از تمام مذاهب دنیا دروغتر مذهب عمری و بکریه، از همه دروغتر این، چون واضح روشنه در خود کتابای اینا، با اینکه اینقدر سانسور کردن، اینقدر بافتن، بازم حق روشنه. المسند الصحيح من رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم وسننه وأيامه لأبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، طبعة جديدة مصححة دار إحياء التراث العربي. چاپ سال چنده؟ 2001. در این کتاب، کتاب الاذان، ببین کتاب الاذان باب سنة الجلوس في التشهد، کتاب الاذان باب سنة الجلوس في التشهد، حدیث 828 ان محمد بن عمرو بن عطاء گفت ما با چند نفر از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بودیم، ذکر نماز پیغمبر شد که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم چگونه نماز میخواند. فقال ابو حمید الصاعدی، ابو حمید که از قبیله صاعد بود، گفت انا احفظكم لصلاه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، گفت من از شما بهتر، از همه شما بهتر من نماز رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را بلدم. رأیته اذا کبر، من می‌دیدم وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نماز را شروع میکرد تکبیر میگفت، جعل یدیه حذا من کبیه، دستای خود در مقابل شانه های خود میبرد، و اذا رکع امکن یدیه من رکبتیه، و وقتی که رکوع میکرد دستای خود به زانوان خود میرسانید. ثم حصر ظهره، و پشت خود را راست میکرد. فاذا رفع رأسه استوى، و سر خود را وقتی که بلند میکرد دیگر مستقیم میستید. حتی یعود کل فقار مکانه، میستید که هر عضو در جای خود قرار بگیره. بعد سجده میکرد، دو دست خود را بر روی زمین میگذاشت، کفای دست خود را باز میکرد، بسته نگه نمیداشت. و اینطوری در اینجا دیدید که نماز رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را از تکبیر تا رکوع، بعد سجده، بعد تشهد همش بیان کرده، و در اینجا اصلا ذکری از دست بسته خواندن نماز نیست. اگر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میگفت الله اکبر، بعد دست را روی سینه یا روی ناف، باید بیان میکرد، باید اینجا میگفت ابو امیر صاعدی و میگه الله اکبر گفت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. بعد حالا از کتاب سنن ترمذی بهتون نشان میدم که رسول خدا دست خود رها میکرد، دست خود بر سینه خود نمی آورد. بخاری اینجا اون مقدارش که بله خیلی صریح بوده به اینی که دستش باز بوده او را برداشته، اما واضحه که از دست بستن اصلا خبری نیست، چون اگر دست خدا میبست باید میگفت که دست خدا میبست. به همین خاطره که تنها شیعیان نیستن که دست باز نماز میخوانن، مالکی ها یکی از 4 مذهب عمریه مالکی هستن، اینا 4 مذهب، مالکی، شافعی، حنبلی، حنفی. مالکی ها دست باز نماز میخوانن به خاطر اینکه حدیثی صحیح نداریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دست بسته نماز خواندن. این بخاری بود